سلام، خوش اومدی به اولین قسمت جاده خاکی. اینجا جاده خاکیه ولی تهش مقصد داره. من یاسینم، یه آرتیست که از زیر صفر شروع کرده. مثل خیلی از شما. شاید الان یه اتاق کوچیک داری، یه میکروفون ارزون، کنی سوال تو ذهنت و یه عالمه شوق داری. ولی مسیر راه داره، مقصد داره. و من اینجام که توی این جاده کنارت باشم. توی این سری پادکست قراره درباره همه چیز حرف بزنیم. از پیدا کردن صدای خودت توی موزیک تا اینکه توی ایران چطوری دیده بشی بدون اینکه از خودت خجالت بکشی یا حتی گیج بمونی. توی هر قسمت برات چیزایی رو میارم که کاش یکی قبل شروع کردن بهم یاد میداد. پس اگه دنبال یه نقشه راهی که واقعی باشه و به دردت بخوره، این کانال رو دنبال کن. یادت نره اینجا جاده خاکیه اما تهش مقصد.